فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بیننده با شماره هم پرسیدن که کسی قرآن رو معنیش رو نمیدونه و بخونه حکمش چیه؟ آیا جایز ثواب داره براش؟ چرا جایز هست و اون چیزی که تعبد داره خود تلاوت قرآن هست، قطع نظر از اینکه معنیش رو انسان بفهمد بداند یا اینکه نداند. خود تلاوت قرآن تعبد هست، ثواب داره. اون چیزی که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن هر کسی یک حرف از قرآن رو بخواند در مقابل هر حرفی 10 نیکی نوشته میشه و فرمودند که لا اقول الف لام میم حرفان، بلکه الف یک حرف، لام یک حرف و میم یک حرف. این فقط برمیگرده به خود قرائت قرآن بدون فهمیدن معنا. و حتی اون کسانی که صاف نمیتونند و بخونند قرآن را و گیر میکنند و به تعبیر حدیث تعتع میکنند، ثواب اون لکنت زبان دارن اونم بیشتر هست حتی از این کسانی که به اصطلاح به راحتی دارند قرآن میخونند. نیازی به فهمیدن، یعنی برای تعبد و تلاوت قرآن نیازی به فهم نیست، گرچه فهمیدن معانی قرآن و تدبر معانی قرآن یک فضیلت دیگری دارد و مراتب بالاتری از تلاوت قرآن است، اما فقط یعنی خوندن عبارت قرآن و تلاوتش این هم ثواب داره و ثوابش خدمت شما عرض کرده است.